یکی از بزرگترین ستاره‌های تاریخ موسیقی ایران، صدایی که هنوز بعد از چند دهه میلیون‌ها نفر با شنیدنش خاطره می‌سازند. اینجا زیر نورافکن صدا میریم سراغ داستان گوگوش، ملکه پاپ ایران. فائق آتشین، همون گوگوش معروف، سال 1329 در تهران به دنیا اومد. از 4 سالگی روی صحنه رفت و همه خیلی زود فهمیدن با یه اعجوبه طرفن. در دهه 50 گوگوش فقط یک خواننده نبود، یک ترند تمام عیار بود. هر لباسی می پوشید، هر مدلی که موهاشو می زد، همه تقلید می کردن. ترانه هاش با همکاری بزرگانی مثل واروژان و حسن شماعی زاده هنوزم شاهکار محسوب میشن. نفس آخری بود، به عشق تو زنده بودم، منو کشتی، دوباره زنده کردی. دوست داشتم، دوستم داشتی، منو کشتی، دوباره زنده کردی. همسفر از فیلم‌های بسیار مهم تاریخ سینمای ایران است. اثری درخشان که مدرنیته را به کشور عزیزمان هدیه داد. بازی بانو گوگوش در این فیلم او را به اوج قله‌های معروفیت و هنر رساند. همسفر عنوان فیلم سینمایی ایرانی به کارگردانی و نویسندگی مسعود اسداللهی محصول سال 1354 است. بیا خواهم. واخ عجب مست شدی. بیا دیگه. مرا دست و لیز نخوری. لا اله الا الله. عجب چشایی داره پسر. خدایا ما رو وسوسه شیطون نچقدر. بگی بخواب دیگه. اونم تنت کن که
نه چی ما هم این پتو بستمونه یه شبم فقیر رو نمیخواب ببین فقرا چی میکشن آخه این چه حالی دارن خدایا این حالمو نگی علی بیداری؟ مثل این که آره میخوای بخوابی؟ ما رو هوایی نکن مرگ مادره یه چیزی ازت بپرسم راستشو میگی؟ بپرس به چی فکر میکنی؟ راست چی بخوای فکر میکنم این چند ساعت کی تموم میشه تو رو تحویل بدم و برم سی خودم تو زن داری؟ نه بابا زنمون کجا نامزد داری؟ رفتم سربازی بر هیچی جز یه ننه و یه خونه گرویی یعنی تو حالا عاشق نشدی؟ نه بابا نه قربونت بگی بخواب عشق کدومه انگولکمون نکن نذار یاد اون چیزایی که نداریم بیفتیم مصبتو شک هرچی خورده بودیم پریز ما کجایی تو کجایی بابا ای گور پدرت دایی این چاشی واسه ما پختی که خودمون هم داریم میریم جلو اما با انقلاب 57 همه چیز تغییر کرد. گوگوش برای بیش از 20 سال از صحنه دور موند. نه خبری از کنسرت بود و نه آهنگ جدید. فقط خاطرات و کاست‌های قدیمی دل طرفدارها رو زنده نگه می داشت. تا اینکه بعد از سالها سکوت گوگوش دوباره به صحنه برگشت. وقتی اولین بار بعد از سالها اجرا کرد اشک تو چشم خیلی ها جمع شد. اون لحظه ثابت شد که صدای گوگوش هنوز زنده است. از فراز شاخ آبی ای زلال سبز جاری جای خوب غسل تعمیر بی تو باید مرد و پشمان زیر خاک باغچه پوسی
این بود نگاه کوتاه به زندگی گوگوش، ملکه پاپ ایران. به نظرتون کدوم آهنگ گوگوش براتون خاطر انگیزترینه؟ توی کامنت برامون بنویسید و یادتون نره این تازه شروع ماست. پس کانال رو دنبال کنید تا با هم بریم سراغ زندگی ستاره های دیگه زیر نورافکن صدا.